دوستان عزیز سلام، من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب یکی دیگه از قسمت‌های برنامه فصل کانادایی میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. تصمیم گرفتم که قسمت 8 فصل کانادایی رو اختصاص بدم به برنامه International Mobility Program یا به اختصار IMP، مخصوصا دو تا زیرشاخش، یکی برنامه ویزای کار اینترا کامپانی ترانسفری یا به اختصار ICT با کد C12 و یکی برنامه Entrepreneur Work Permit با کد C11. IMP چیه؟ همونجوری که احتمالا یادتون باشه از قسمت‌های قبلی فصل کانادایی ما گفتیم که اگر در حالت معمول کسی بخواد از خارج از کانادا برای یک کاری در کانادا اقدام بکنه، کارفرما باید حتما برای اون شغل یک LMIA یا Labor Market Impact Assessment مثبت از اداره کار بگیره که این LMIA مثبت بیسیکلی داره نشون میده، میگه اگر من بخوام یه نیروی کار خارجی بگیرم برای این کار، تأثیری روی بازار کار کانادایی ها و مقیمان کانادایی نذاشتم، چون همیشه اولویت در پر کردن مشاغل کانادایی خود کانادایی ها و مقیمان دائمش هستن. اما برنامه IMP اومده زیر قانون گفته نه، یه سری جاها یه سری بحثا هست که ما براش استثناء قائل میشیم، چون یک بنفیت های بزرگی برای کانادا خواهد داشت. به خاطر همین استثناء ها ما میایم میگیم اگر در یک سری از زیر شاخه های مشخص قانونی بگنجین، احتیاجی به گرفتن LMIA برای پر کردن یه سری کارها و ایجاد یه سری کارها نخواهید داشت. من شما رو میبرم به وبسایت اداره مهاجرت، اونجایی که داره راجع به LMIA exemption کد ها زیر برنامه International Mobility Program توضیح میده. همونجوری که شما اینجا میبینین و اگه بخواید اسکرول کنین بیاین پایین میبینین که خب تعداد خیلی زیادی اگزمشن وجود داره که احتیاجی به LMIA ندارن. اما اون چیزی که مورد توجه این قسمت از فصل کانادایی این اگزمشن C11 یا Entrepreneur Work Permit یا C12 Intra Company Transferی هست که من اول از برنامه C12 یا ICT شروع میکنم. ICT منطقش اینه، یک ویزای کاریه که اجازه میده به شرکت‌های غیر کانادایی که یک سری نیروهای مشخصی رو بفرستن که در شعبه یا در شرکت کانادایی مشغول به کار بشن. خب منطق برنامه اینه که ما حاضریم از LMIA چشم‌پوشی بکنیم به شرط اینکه یک شرکت غیر کانادایی بخواد یه سری آدم رو بفرسته برای توسعه بازار در کانادا. شرایطش چه چیزهایی در برنامه C12 زیر IMP شما احتیاج دارین؟ من شما رو میارم توی این صفحه و طبق معمول همه لینک ها رو روی یوتیوب باتون شیر خواهم کرد که خودتون تو فرصت مناسب بتونین برین و مطالعه بیشتری بکنین. من میرم توی General Requirement برای برنامه C12 ببینیم که دقیقاً به چه چیزهایی احتیاج داره. خب اینجا من در صفحه General Requirement هستم. اولین چیزی که میگه باید یک رابطه صلاحیت دار Qualifying Relationship بین شرکت غیر کانادایی و آن مجموعه‌ای که در کانادا ایجاد میشه وجود داشته باشه که این رابطه میتونه یا در قالب Parent, Subsidiary, Branch یا affiliate باشه که اینا همه تعریف‌های مشخص و حقوقی داره و در حوصله این قسمت نمی گنجه. دومین ریکوایرمنتی که در ICT خیلی مهمه اینه که اون کسی که شرکت غیر کانادایی داره میفرسته که در کانادا مشغول بشه باید حتما در یک سری از پوزیشن‌های خاصی در شرکت غیر کانادایی مشغول به کار بوده باشه که این پوزیشن‌ها چی ان؟ یا پوزیشن اکزیکیوتیو یا سینیر منیجریال یا اسپشیالایزد نالج. پس در نتیجه یا مدیریت و مدیریت ارشد یا کسایی که یک دانش بسیار بسیار تخصصی دارن که این دانش برای پیشبرد اهداف شرکت کانادایی اون شرکت غیر کانادایی حتما لازمه. ریکوایرمنت مهم دیگه اینه که کسی رو که دارن شرکت غیر کانادایی میفرسته به کانادا باید حتما به صورت پیوسته در شرکت غیر کانادایی حداقل برای 1 سال در 3 سال قبل از اپلای کردن برای ICT استخدام شده باشه که این استخدام رو یا از طریق پیرول اینجایی که میبینین یا از طریق قرارداد بتونه اون شرکت ثابت بکنه. بعد ریکوایرمنت های دیگه هم که خب ریکوایرمنت مشخصیه برای ویزای کار که میگه حتما قصد کسی که داره میاد کانادا باید قصد موقت باشه، چون اگر غیر از این رو آفیسر بخواد برداشت بکنه حتما ویزا رو ریفیوز خواهد کرد. و آخرین ریکوایرمنت هم بازم یه ریکوایرمنت عرفی برای تمام ویزا هست که شما حتما باید تمام ملزومات قانونی اقامت موقت رو رعایت بکنید. اینجا اومده گفته یه سری گایدلاین داده برای ارزیابی استارتاپ کامپنیز. منظور از استارتاپ کمپانی اینه چون ICT رو خیلی استفاده میکنن. ICT رو 2 تیپ کمپانی استفاده میکنه، هم کمپانی که برای اولین بار داره در کانادا آپریشن راه میندازه، هم کمپانیایی که مدت هاست که در کانادا آپریشن دارن. مثلا یه شرکت نرم افزاری آمریکاییه که الان داره کارمندهای با اون اسپشیالایزد نالج رو میفرسته در شرکت کاناداییش کار بکنن. اینجا ما داریم یه سری گایدلاین ها رو میبینیم که مخصوص استارتاپ های ICT
که به شما میگه حتما از لینک ها استفاده بکنین، بیاین مطالعه بکنین چون خیلی اطلاعات خوبی رو در اختیار شما میذاره. یه چیز مهمی که من میتونم الان بهتون بگم اینه که برای این استارتاپ آی سی تی مدت زمانی اون ویزای کار 1 سال خواهد بود، همون جوری که اینجا میبینین. چیز دیگه که خیلی مهمه که حتما میخوام توجهتون رو بهش جلب بکنم، اون رابطه صلاحیت دار و تعریف بیزنسه که چه تشکلی، چه مجموعه غیر کانادایی میتونه از برنامه آی سی تی استفاده بکنه و چه شرایطی رو باید داشته باشه. یکی از شرایط خیلی مهمش اینه که این دوینگ بیزنسه که من هایلایت کردم که خب در این پاراگراف اداره مهاجرت توضیح داده که منظورش از دوینگ بیزنس چیه. به صورت خلاصه شرکت جدی باشه، به صورت پیوسته مشغول کار باشه و فقط روی کاغذ ایجاد نشده باشه که بخواد از آی سی تی استفاده بکنه. خیلیا میپرسن میگم ما میتونیم یه شرکتی امروز ثبت بکنیم و فردا یه نفر رو کارمندش بکنیم و بفرستیم برای آی سی تی؟ جواب قطعاً نه هست. پس در نتیجه شما باید یک سابقه ای رو نشون بدید که جدیت اون شرکت، واقعی بودنش و جنیوننسش رو نشون بده. تعریف بیزنس هم ما چیه؟ خودش اومده گفته بیزنس انترپرایز برای اهداف آی سی تی یعنی هر انتیتی که کانستیتوت شده باشه یا ارگانایز شده باشه زیر قانون، یعنی شکل گرفته باشه زیر قانون، که میتونه اون چیزی که خیلی مهمه و من میخوام توجهتون رو بهش جلب بکنم اینه که لزوما نباید یه شرکت سهامی خاص یا شرکت مسئولیت محدود باشه، بلکه سول پراپرایتورشیپ هم میتونه باشه. تعریف سول پراپرایتورشیپ در قانون کانادا چیه؟ یعنی تجارتی که اینکورپوریت نشده، در قالب شرکت شکل نگرفته و یک نفر ادارش میکنه. اما در ایران میشه معنیش چی؟ یعنی اینکه مثلا شما یک کسب و کاری داری و اون کسب و کار رو با یک جواز کسب داری پیش میبری. پس اگر یک اینجور شرایطی داری میتونی از برنامه آی سی تی استفاده بکنی، با یک پرانتز خیلی مهم که اگر آپریشنت فقط یک نفر است، شانس بسیار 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 پایینی داری. چرا؟ چون یه چیزی که در برنامه آی سی تی خیلی مهمه اینه که رابطه بین شرکت غیر کانادایی و شرکت کانادایی همیشه پابرجا باشه. پس اگه شما یه نفری داری از خارج از کانادا میاد کانادا، رابطه دیگه معنی نداره. اما اگر شما یک نفری هستی که مثلا 5 نفر برات دارن کار میکنن، یه نفر از اونها رو میکنی مدیر مثلا اپریشن ایران، بعد میگی که من حالا خودم میخوام برم کانادا رو راه اندازی بکنم، شانس بهتری داری. خب این شد خلاصه یه برنامه آی سی تی و اینکه شما چجوری میتونین ازش استفاده بکنین. میریم حالا سراغ برنامه Entrepreneur Work Permit یا C11. خب توی این صفحه C11 ما میبینیم اولین چیزی که اداره مهاجرت باهاش توضیح C11 رو شروع میکنه بحث دوال اینتنت یا نیت دوگانه است. نیت دوگانه زیر قانون مهاجرت کانادا بیسیکلی میگه که شما میتونی هم نیت وقتی داری برای ویزای موقت اقدام میکنی، میتونی در این حال قصد اقامت دائم هم داشته باشی. خیلی خیلی مسائل و بررسی‌های حقوقی پیچیده‌ای داره و یه ارزیابی پرونده محوره و ما الان نمی‌خوایم دوال اینتنت رو باز بکنیم. اما برای اهداف C11 بدونین که C11 یکی از اون ویزاهاییه که در 2 شرایط استفاده میشه. یکی برای کارآفرینایی که میخوان بیان یک کسب و کاری رو در کانادا راه بندازن و تفاوتش با C12 اینه که در C11 شما لزومی نداره که حتما یه اپریشن غیر کانادایی داشته باشین، میتونین اپریشن جدید بیای در کانادا راه بندازی. و اون یکی استفاده C11 برای کسایی که زیر برنامه‌های استانی، مثلا کارآفرینی استانی، یک کاری رو راه انداختن و قبل از اینکه بخوان نامینیشن استان رو بگیرن که برن برای اقامت دائم اقدام کنن، میان از برنامه C11 استفاده میکنن. یا کسایی که زیر برنامه فدرال سلف ایمپلوید برای اقامت دائم اقدام کردن یا میخوان بکنن و تا وقتی که به اقامت دائم برسن از C11 استفاده میکنن که بیان کانادا و اون کسب و کار رو زودتر راه بندازن. اما توجه این قسمت روی C11 برای کسایی که فقط قصد اقامت موقت دارن. خب اگر شما میخوای بیا یه کاری رو در کانادا راه بندازی، توی C11 چه چیزهایی رو باید داشته باشی؟ مهمترینش، اون چتر قانونیش اینه که اون کاری که میکنی باید برای کانادا significant economic, social or cultural benefit داشته باشه. significant یعنی مهم، economic, social یا cultural یعنی سود و بنفیت های مهم اقتصادی، اجتماعی یا فرهنگی. خب اینجا اداره مهاجرت اومده به افسر تصمیم گیر کمک کرده که برای اینکه ارزیابی کنی که آیا این فاکتورها رو یه بیزنسی داره یا نداره، بیا چی رو نگاه کن. گفته اول بیا ببین که آیا این بیزنسی که اومده پیش شما و داره برای C11 اقدام میکنه، اون راه اندازش، اون کارآفرینش، آیا این توجیه پذیر، وایبله، آیا یه چیز واقعیه یا نه فقط ادعاهای توخالیه. دومین چیزی که میگه بهش نگاه کن، میگه نگاه کن ببین متقاضی چه پیشینه حرفه‌ای خاصی یا پارتیکولار بک‌گراندی داره
و چه پارتیکولار اسکیلی، چه مهارت خاصی داره که اون مهارت و پیشینه حرفه‌ای کمک کنه به توجیه پذیری بهتر اون کسب و کاری که میخواد راه بندازه. به صورت خلاصه اگه من یک عمر نجار بودم الان میخوام بیام C11 در کانادا جواهر فروش بشم، شانس بسیار بسیار پایینی خواهم داشت. اما اگر یک کسی بودم که یک کسب و کاری رو در ایران سالها راه اندازی کردم و سالها ران کردم به اصطلاح و تجربه خیلی خوبی توش دارم و مهارت خیلی خوبی توش کسب کردم، شانس خیلی خوبی دارم که بخوام همون رو در کانادا هم ادامه بدم. سومین چیزی که میگه آفیسر بهش نگاه کن، میگه بیزنس پلانی هست که کلیرلی نشون بده، شفاف نشون بده که این کسی که داره میاد این بیزنس رو راه میندازه میخواد چیکار کنه. و یکی دیگه از مهمترین یا شاید مهمترین ریکوایرمنت در برنامه C11 اینه که میگه نگاه کن ببین چه قدم‌های جدی متقاضی برداشته در راه اجرایی کردن اون بیزنس پلنش. این ریکوایرمنت در C12 هم خیلی مهمه. بیسیکلی داره کانادا به شما میگه که اگه میخوای شانس خوبی داشته باشی فقط به من نگو که میخوام یه شرکت راه بندازم و فقط ادعاهای قشنگ بکن، بلکه به من نشون بده که در عمل واقعا چه کار کردی برای اینکه اون چیزهایی که ادعا کردی رو بهش جامعه عمل بپوشونی، که ریزش و جزئیاتش در هر پرونده متفاوته، برای هر کسب و کاری کاملا متفاوته. پس اینم میشه ریکوایرمنت های C11. یه چیز مهم که دیگه که راجع به C11 حتما میخوام بهتون بگم این بحث دیگری آف اونرشیپه، که در دیگری آف اونرشیپ ما میبینیم که برای اینکه شما بتونی از C11 استفاده بکنی حتما باید حداقل بیشتر از 50% اون شرکتی که در کانادا راه اندازی میکنی رو مالکش باشی. این یک شرط خیلی خیلی مهم در برنامه C11، در غیر این صورت نمیتونی از C11 استفاده کنی. حالا خیلی سریع راجع به این توضیح بدم که خب از C11 و C12 چطور میشه استفاده کرد برای رسیدن به اقامت دائم. برای رسیدن به اقامت دائم هم همونجوری که احتمالاً از قسمت‌های قبلی یادتونه ما دو تا مسیر کلی بیشتر نداریم، یا استفاده از برنامه‌های استانیه یا استفاده از برنامه‌های فدراله، که زیر برنامه فدرال و فوکس این قسمت از برنامه فصل کانادایی سیستم اکسپرس انتریه. برای اینکه شما بتونی از ویزای کار C11 و C12 استفاده بکنی برای گرفتن امتیاز بیشتر زیر سیستم اکسپرس انتری، من شما رو میارم به این صفحه‌ای که ما درش می‌بینیم که CRS یا اون امتیاز اکسپرس انتری چطور محاسبه میشه. و من اگر شما رو ببرم به آخرهای این جدول می‌بینید که در یه سکشنی میگه خب پوینت‌های اضافه، امتیازهای اضافه رو از کجا میتونی بگیری. یکی از جاهایی که میتونی امتیاز اضافه بگیری داشتن ارنج ایمپلویمنت یا پیشنهاد کاری در دو تیپ شغله. اگر اون پیشنهاد کاری در ناک 00 باشه شما 200 امتیاز اضافه میگیری. اگر اون پیشنهاد شغلی در هر ناک دیگه یا 0 یا A یا B باشه شما 50 امتیاز اضافه خواهی گرفت. ناک 00 چیه؟ میبرمتون به این وبسایت اداره کار که ناک ها رو به شما نشون میده. توی این صفحه قبلا هم راجع به این صحبت کردیم. جایی که اینجا شما پیشنهاد میکنم که حتما برین دیدن هایرارکی ناک هاست که من اگه روش کلیک بکنم میبینید که اینجا به من همه میجر گروپ ها رو نشون میده. روی 0 من کلیک میکنم که برای من بشکنه زیر 0 کیه، چون مد نظر ما دیدن ناکای 00 روی 00 کلیک میکنم میبینم که فقط یه زیر شاخه داره و کلا میبینیم که ما 6 تا ناک 00 بیشتر نداریم که 2 تاش کلا در این کانتکست استفاده نمیشه و این 4 تا هستن که ناکای 00 هستن که برای مدیران ارشدن که اگر بخواین ازش استفاده بکنین حتما باید برین در فرصت مناسبی یکی یکی روشون کلیک بکنین، بخونین راجع به اینکه چه ریکوایرمنت هایی دارن و شما باید چه خصایصی داشته باشی که بتونی از این امتیاز اضافه ناک 00 برای اکسپرس انتری و رسیدن به اقامت دائم استفاده بکنی. اون چیزی که حتما هم خیلی مهمه که یادتون باشه اینه که اگر شما از برنامه C11 استفاده بکنی، چون توی برنامه C11 یکی از شرط‌های گرفتن ویزای C11 داشتن بیشتر از 50% اون بیزنسیه که شما در کانادا داری راه میندازی، یعنی مالکیتش، اون شما رو اتوماتیک این الیجیبل میکنه برای استفاده از اکسپرس انتری زیر کلاس کانادین اکسپریانس، یعنی CEC کانادین اکسپریانس کلاس. چرا؟ چون هنوز ما نمیدونیم. این یه سوراخ بزرگ در ساختار مهاجرتی کانادا است که زیر شاخه CEC در برنامه اکسپرس انتری که همه قرعه کشی‌های چند سال گذشته به خاطر کووید 19 فقط توی اون برنامه اتفاق افتاده، کار سلف ایمپلویمنت رو یا خود اشتغالی رو قبول نمیکنه. و چون تو برنامه C11 شما بیشتر از 50% اون کمپانی رو داری بای دفینیشن، یعنی با تعریف حقوقی میشی سلف ایمپلوید یا خود اشتغال و این تجربه رو نمیتونی ازش در زیر شاخه CEC استفاده بکنی. من نقطه این قسمت رو همینجا میذارم. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه و تا قسمت بعدی از شما خداحافظی میکنم.